السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدین به یکی از ویدیوهای دیگه چینل آسان آیتی. در این ویدیو اول سیستم کامپیوتر با همدیگه وصل میکنیم و بعد از او ویندوز 11 و ویندوز سرور به شکل مالتی بوت اینستال میکنیم. پاور کیبل این قسمتش به سیستم وصل میکنیم و این قسمتش به سیساکته، یعنی این کیبل به نام کیبل برق میگیم کسایی که نمیفهمه و نوستن در بخش کامپیوتر میایم به سیستم وصل میکنیم و دیگه قسمت از زیر میایم به سیساکته. کیبل برق دومی و این به خاطر از است که با مانیتور برق بتیم، این قسمتش به مانیتور نصب میکنیم، این قسمتش هم به سیساکته. میایم در پشت مانیتور در این بخش و قسمت دیگر به سیساکته. این کیبل به نام وی جی کیبل میگن. کیبلی است که تصویر از سیستم میتونه به مانیتور انتقال بده. سیستم به مانیتور میباشه. یک قسمت از زیر به سیستم وصل میکنیم و یک طرف دیگه زیر به مانیتور. خب این در قسمت پورت وی جی وصل میکنیم. پیچک‌های زیر باید خوب سخت کنیم به خاطر از اینکه این محکم شوه و پورت دیگه ما را در قسمت وی جی مانیتور و همچنان پیچ‌های زیر تو میتیم تا اینکه صحیح تایت شوه. این است موضوع ما. این پورت به نام پورت یو اس بی میگن و پورت یو اس بی را میایم به این قسمت پورت یو اس بی یا اینترفیس سیستم وصل میکنیم در یکی از اینا. کیبورد ما را همچنان در یکی از پورت های یو اس بی وصل میکنیم. کیبورد را میگذاریم در روی میز و میایم با یکی از پورت های یو اس بی را وصل میکنیم. حالا آماده هستیم که برق روشن کنیم. خب سیستم ما با هم دیگه وصل است. تمام اجزا ما برق سیساکته روشن میکنم و قبل از این روشن نمیکنیم به خاطر از اینکه وسایل ما نسوزه. حالا شما میبینید که بر مانیتور برق آمد و همچنان به سیستم ما برق آمد. تمام سیستم آماده است و ما میخوایم سی دی ویندوز 11 رو بکشم و در داخل سی دی روم بندازیم. میشه فشار میتیم، سی دی روم باز میشه، سی دی رو میگذاریم و بعد از او دوباره دکمه سی دی روم فشار میتیم. خب وقتی که سی دی رو انداختیم شما در روی اسکرین میبینید که اگر ما F1 فشار بتیم ادامه میته و اگر F2 رو فشار بتیم به ستاپ کامپیوتر میره یا به بایوس کامپیوتر. پس ما F2 رو فشار میتیم تا اینکه به بایوس بریم. به بایوس از این میایم. بایوس از این کامپیوترها که به صورت گرافیکی می باشه، امکان داره بایوس لپتاپ شما به صورت دستوری باشه. خب ما به هر صورتی که باشه به قسمت بوت سیکونس میایم. بوت سیکونس که آمدیم اگر سی دی روم در هر ترتیبی که باشه به خاطر راحتی کار ما سی دی روم در اول میاریم و اپلای میگیم که امی سی دی روم باید در اول باشه. مفهوم از این میرسونه که وقتی کامپیوتر برای اولین بار روشن میکنیم معلومات از کجا بخونه. اگر هاردیسک اول باشه یعنی از هاردیسک بخونه و اگر سی دی روم اول باشه از سی دی روم. و بعد از اینکه سی دی روم در اول آمد ما اگزیت میگم، کامپیوتر ریستارت میشه. ولی به خاطر ادامه میگه F1 فشار بتین و همچنان در این قسمت بر ما 3 ثانیه وقت میته که تا سی دی را بخونه. پرس any key to continue در اینجا نوشته میشه و ما یکی از کلیدا را فشار میتیم، هر کلیدی که باشه. خب حالا مرحله لودینگ است، یعنی معلومات از سی دی کپی میشه میاید در قسمت رم کامپیوتر تا اینکه ما صفحه اینستالیشن رو ببینیم. و ما در این قسمت ویدیو را استارت میکنیم. هر وقت که آمد پس دوباره ویدیو را ادامه میتم. بعد از چند لحظه یا چند دقیقه این صفحه اینستالیشن بر ما میاد. وقتی که لود شد سی دی اولین مرحله زبان از ما میخواد در سی دی به خاطر از اینکه ما گزینه ها و منیوهای ویندوز اینستال کنیم فقط زبان انگلیسی میباشه زبانشون و نکست میگیم بدون کدام تغییرات. بعد از اون میگیم اینستال ناو. در این مرحله ریپیر هم داریم. اگر ویندوز ما خراب باشه ما میتونیم از طریق سی دی او را مشکلاتش حل کنیم، ولی ما میگیم اینستال ناو یعنی ما میخوایم اینستال کنم. خب این هم چند لحظه را میگیره. من ویدیو را استارت میکنم. وقتی که صفحه
بعدی ما آمد. خب حال صفحه بعدی ما است. در اینجا نمونه های ویندوزی که در داخل از ویندوز 11 می باشه از ما می خواهد کدامش انتخاب کنیم. ما هوم ادیشن داریم به خاطر از که اگر یک کامپیوتر در خانه استفاده میکنیم. پروفشنال ادیشن از خاطر از است که ما برنامه های مخصوص یا مسلکی استفاده کنیم و انترپرایز به خاطر از است اگر ما در داخل یک کمپانی کار کنیم. خب ما پروفشنال انتخاب میکنم چون کار ما کارهای روزمره و مسلکی می باشه. پس نیکس میگم. منتظر میشیم که مرحله بعدی بیاید. این قسمت بر ما درباره قوانین مایکروسافت یا لایسنس از ویندوز 11 گفته. من میگم این شرایط ما قبول دارم و نکست. در این پنجره بر ما میاد که آیا شما ویندوز رو میخواین اپگرید کنین یعنی تبدیل کنین از ویندوز 10 به 11 یا نمونه پایین به نمونه بالا، هر نمونه که باشه. ولی ما میگم کاستوم اینستال. در این بخش هارد دیسک کامپیوتر بر ما نشان میده و ما هارد دیسک کامپیوتر پارتیشنینگ انجام میتم یعنی تقسیم بندی میکنم با جز از پارتیشن 3 ما به خاطر از اینکه در اینجا ما معلومات دارم. پس من میایم پارتیشن 4 را انتخاب میکنم، دیلیت میگم. پارتیشن 2 ما را انتخاب میکنیم، دیلیت میگیم. و همچنان این پارتیشنی که مربوط به سیستم ریزرو میشه ایران دیلیت میگیم. خب حالا شما میبینید پارتیشن های ما در این قسمت نوشته است unallocated space. پس دوباره نیو میگیم، اپلای. پارتیشن ما ساخته شد و همچنان قسمت 270 جی بی دیگه ما unallocated space است، نیو میگیم و اپلای. یعنی به همین شکل هارد دیسک فیزیکی ما به چند بخش منطقی یا پارتیشن تقسیم بندی میشه و نکست میگیم. این مرحله وقتگیر است به خاطر از اینکه ویندوز در این مرحله فایلش کپی میشه در داخل هارد دیسک از داخل سی دی. خب هر وقتی که این مرحله تکمیل شد ما دوباره ویدیو را ادامه میتم. دوستان عزیز این قسمت هم میبینین که 100% شد. مرحله اینستالینگ اپدیتس و فینیشینگ اپ وقتی که میایه بعد از 10 ثانیه سیستم اتومات ریستارت میشه و ما منتظر از این هستیم که این مراحل تکمیل شود و سیستم ریستارت شود. 10 ثانیه سیستم اتومات ریستارت میشه. دوباره یک فشار میتیم به خاطر ادامه، ولی این دفعه کدام ای پیامی که میایه کدام کلید فشار نمیتیم، یعنی ما داخل سی دی دوباره نمیرم. این مرحله هم که وقت زیاد میگیره، باید منتظر باشیم تا اینکه فایل ها بازم کپی شود و وقتی که پیش رفت باز ما دوباره ویدیو را ادامه میتم. خب بازم ویندوز آماده میشه ولی وقت زیاد میگیره. باید در این قسمت حوصله‌مند باشین، امکان داره 20 الی 15 دقیقه وقت بگیره. بعد از اینکه مرحله آماده شدن خلاص میشه سیستم دوباره ریستارت میشه و باز ما چندین دقیقه باید منتظر باشیم. حالا میایم به مرحله دیگه که ویندوز میگه جست مومنت، بازم چندین دقیقه وقت میگیره تا اینکه پنجره ستینگ ویندوز بر ما باز شود. منتظر میباشیم. یک بار دیگه ویندوز ریستارت میشه و بازم دوباره مرحله عظیمه که جست مومنت. از خاطر ما یادآوری کردم که شما نگران نشین، باید سیستم چندین بار ریستارت شود و تا اینکه اینستالیشن تکمیل شود. من ویدیو را استاپ میکنم. بعد از اینکه پنجره ستینگ آمد ویدیو را ادامه میتم. این قسمتی است که اولین بار ویندوز 11 بخش ستینگش یا آپشناش بر ما باز میشه. انتظار میکشیم تا اینکه از ما گزینه ها یا ستینگ ها را بخواهد و تنظیم کنیم. در مرحله اول از ما میخواهد که شما در کجا زندگی میکنین یا موقعیتتان کجاست. چون ما در افغانستان هستیم از این خاطر میایم افغانستان انتخاب میکنیم. یس میگیم. انتظار میکشیم تا اینکه سوال بعدی بیاید.
سوال بعدی این است که آیا شما میخواین در روی کیبوردتان کدام زبان به خاطر تایپ کردن باشه؟ US انتخاب شده، یس میگم. و اگر شما میخواین کدام زبان دیگر اضافه کنین اد لیاوت بگوین. میریم به بخش پی و زبان فارسی را من اضافه میکنم. گرچه شما بعدا هم میتونین زبان فارسی را اضافه کنین ولی حال راحت تر است. پرژن و نکست میگیم. ویندوز از ما میخواهد که ما با وای فای باید وصل شویم یا با اینترنت. خب من میگم که اینترنت ندارم. قسمت بازم از ما میخواهد که باید با اینترنت وصل شوین تا اینکه گزینه های بیشتر را شما بتونید استفاده کنین، ولی من میگم continue with limited setup، یعنی ما میخوایم با می گزینه های محدود ادامه بدم. خب در این قسمت از ما میخواهد که این سیستم که استفاده میکنه. به طور نمونه من نوشته میکنم که آسان آیتی و بعد از اون نکست میگیم. پسورد میخواد از ما باید استرانگ پسورد استفاده کنیم. استرانگ پسورد همون پسوردی است که حروف، اعداد و سیمبولا دو استفاده شده باشه، همچنان تعدادشان 8 دانه باشه. به طور نمونه 1234.3 دانه ای. نکست میگیم. این پسورد دوباره از ما میخواد. باید چک کنیم که پسورد قبلی با پسورد فعلی یک چیز است. نکست میگیم. 3 دانه سوال امنیتی از ما میکنه، در صورتی است که اگر پسورد از یاد ما بره سیستم بتونه بدون پسورد هم باز شوه و این سوالا را ما جواب بدیم. خب من میگم که اولین ایوان خانگی چی بود؟ به طور نمونه نوشته میکنیم دک. نکست میگیم. مرحله بعدی در کجا متولد هستین؟ نوشته میکنیم که پولی خمری. نکست میگیم. بعد از اون سوال سومی را انتخاب میکنیم که نام مستعار خوردیتون چی بود؟ مثلا نوشته میکنم آریان. نکست میگیم. خب در این قسمت از ما خواسته که در بخش پرایوسی سیتینگ یا همون معلومات خصوصیتون چی چیزا را شما اجازه میتین و کدام موضوعات اجازه نمیتین. موقعیت ما را میگیم که خاموش باشه وقتی که به اینترنت وصل شدیم. از طریق اینترنت وصله ما را نمیخوایم پیدا کنیم و جزئیات دیگر هم شما به خاطر از اینکه براتون این نقطه خیلی مهم است، به خاطر از اینکه وقتی اینترنت استفاده میکنین و اینترنتتون ضعیف نشه به سرعت کار کنه، این آپشن ها را خوب است که ما نو بگوییم و بعد از او اکسپت میگم. این حال دوباره ویندوز آمادگی میگیره تا اینکه آماده شوه و باز ما اسکرینش میبینیم. کاملا اینستالیشن تکمیل شده. بازم بر ما میگه که چندین دقیقه باید منتظر باشین که این مرحله چندین دقیقه وقت میگیره. ما ویدیو را استارت میکنم، وقتی که صفحه ویندوز ما آمد دوباره ادامه میتم. دوستان عزیز کوشش کنین که در این مرحله کامپیوتر خاموش نشه به خاطر از اینکه ویندوز تکمیل شوه. خب این اولین مرحله است که ما داخل ویندوز شدیم و شما میبینین که از این قسمت ما میتونیم استارت منیو را بازو بسته کنیم و این ویندوز خیلی زیباست اما با کامپیوتر قوی ضرورت داره. همچنان کامپیوترتون اگه قوی باشه با سرعت هم میتونه اینستال شود. دوستان عزیز شما از این خسته نشین که در جریان اینستالیشن کامپیوتر ما چندین بار ریستارت ضرورت داره و ریستارت میشه. این بود اینستالیشن ویندوز 11. اگر ما ویندوز سرور اینستال کنیم ویدیوی ما طولانی میشه به خاطر از اینکه شما اینستالیشن ویندوز سرور یاد بگیرین با صورت مالتی بود. به این لینک بالا کلیک کنین. امیدوار هستم جور صحتمند باشین. خدا نگهدارتان. برای حمایت از ما با چنل ما سابسکرایب کنین.